برای تهیه گلاب ناب 30 کیلو گل لازم داریم ما. داخل دیگ میریزیم و 60 لیتر آب باید بریزیم. گلو که داخل دیگ بریزیم، دیگ‌های سنتی ظرفیتش 30 کیلوه. 30 کیلو گل باید بریزیم و در دیگ رو میبندیم، زیرش رو روشن میکنیم. بخار از طریق این لوله ها هدایت میشه به داخل این مخزن. پارچ مسیه این مخزن. از قدیم الایام این دیگ مسی، نی و پارچ مسی و حوضچه‌ای که پارچ داخل اون هست چاله پارچ بهش میگن. در قدیم ظرف‌هایی که استفاده می‌کردن به علت نبود ظرف‌های پلاستیکی یا شیشه‌ای جدید، از این ظرف‌ها در سبد بافته ظرف‌های بزرگتر و اونها رو گلاب می‌دن و فلسفه گرفتن گلاب دو آتیشه این بود که نبود ظرف کافی و باز نبود وسیله ایاب و ذهاب به شهرهای مجاور. به خاطر همین گلاب رو مرتباً تقلیز می‌کردن، گلاب دو آتیشه می‌کردن و تا اینکه راحت باشن اونو انتقال بدن به شهرها و روستاهای مجاور.